با نام کوچک شهر. دی ماه بود که شهر خاکستری می شد، از موسیقی باد که از خستگی فولاد سفر می کرد. زمستان همواره بطالت حضور یک مرد را در دیوارهای شهر فرو می ریخت، خالی از پنجره و نور. و بهار به وعده شیرین می مانست که من و تو را به گردگیری شیشه های کوچه وامی داشت. کوچه آشتی کنان که چون قفل دستهامان درنگی بود بر تنفس رابطه پهلو به پهلو، من به تو، ما به ایشان، همسایه، کوی، برزن و شهری که درد استخوان‌هایش را از خلال هندسه بیروح چشمانش فریاد می‌کشید و رنگ سردش تابستان را از چشم می‌ربود. این خاک، این آسمان به زرینگی و فیروزگی تابستانشان دلبسته بودند که بار زنان شهر بود و مردانشان غارت کردند. و اتفاق افتاده بود. در همان جایی که عاشقانه ها سرود رزم شدند و پنجره مکان امن کمین دشمن، در همان دوراهی که درخت نشانی خانه‌ات شد، در همان غروب که چراغ مرد و من رد پای تو را در هیچ درگاهی نیافتم، در همان جا، در همان گاه، رفتن سپردن است و پایانی بر خط خاطرات. از خانه که بیرون میزنم، درخت که سلام میدهد، جوی که رد میشود، چشمانم به داستان دیگری از شهر سفر میکنند، به مردمانی از تقویمی دیگر، مردمی از همین لحظه که بی تکرار است، در همین لحظه که در تاریخ بی همتاست. از خیابان بلند این شهر پا به میدان میگذارم، قراری در آن کنجها مرا به تو میرساند. میدان قلب قرارگاهیمان میشود، سایه‌ای در میانه گود بی صدا سرود میخواند و از من عبور میکند. شهر دردها و شادیهامان را در تاریخ خویش بلعیده است. باید مرا صدا کنی، باید لمسم کنی در تمام آنچه هستم، باید بیایی ببینی کجا خاطره کاشتم، باید بیایی بشنوی داستانهایم را، باید قصه های دیده ها و شنیده هایم را خوب نوش کنی، باید خوابت ببرم، نه همینجا که در راه، در سفری از بود به هست بخواهد بود. باید بیدار شوی، با هم ناشتایی را در رگ صبح جاری کنیم، صبحی که شناسنامه‌ام را بردم به شهر، ظهری که فریادش زدم، عصری که صدایم در گلوی خیابان غروب کرد. فکر می‌کردیم خاطره تمام می‌شود، اما این فصل مشترک من است که در قصه ناگاه شهر، در پیچ و خم‌هایش، در گشودگی‌ها و بنبست‌هایش به بار می‌نشیند. خاطره نام من می‌شود و من به این شهر وفادار می‌مانم که میعادگاه هست‌های من است.